در بخش نخست این عملیات در صبح امروز رزمندگان نیروی دریایی سپاه کشتی کانتینربر SDN-7 متعلق به رژیم صهیونیستی را با موشک کروز هدف قرار دادند که پس از انهدام دچار آتش سوزی گسترده شد. ناو بالگردبر آبی خاکی ارتش تروریستی آمریکا با شماره بدنه LHA-7 مورد هجمه پرتابه‌های تهاجمی قرار گرفت که پس از این موج مجبور به عقب نشینی تا اعماق اقیانوس هند شد. شمال و جنوب تل‌آویو، مراکز راهبردی در حیفا، شرکت‌ها و کارخانه‌های شیمیایی در بیروسب و محل تجمع نظامیان صهیونیست در پتختیکوا مورد اصابت دقیق موشک‌های بالستیک غیورمردان هوافضای سپاه قرار گرفتند. لفاظی‌های بی‌ادبانه، گستاخانه و تهدیدهای بی اساس رئیس جمهور متوهم آمریکا که ناشی از گرفتاری در بنبست و توجیه شکست‌های پی در پی ارتش آمریکاست، هیچ تأثیری در تداوم عملیات‌های تهاجمی و کوبنده رزمندگان اسلام علیه دشمنان آمریکایی و صهیونیستی ندارد و نخواهد توانست بی‌آبرویی و تحقیر آمریکا در منطقه غرب آسیا را جبران کند. به یاری خداوند متعال با هر اقدام شما شکست دیگری بر شکست‌های قبلی شما اضافه خواهد شد. بسم الله الرحمن الرحیم. نیروهای دریایی و هوافضای سپاه پاسداران پیرو اعلامیه‌های حاوی اخطار قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا صلوات الله علیه از صبح امروز در موج 98م عملیات وعده صادق 4 با رمز مبارک یا سید الساجدین علیه السلام به فضل الهی عملیات‌های تهاجمی خود را علیه مقرهای فرماندهی، عملیاتی، لوجستیکی و زیرساخت‌های صنعتی نظامی آمریکایی و صهیونیستی ترتیب دادند. در بخش نخست این عملیات در صبح امروز رزمندگان نیروی دریایی سپاه کشتی کانتینربر SDN-7 متعلق به رژیم صهیونیستی را با موشک کروز هدف قرار دادند که پس از انهدام دچار آتش سوزی گسترده شد. ناو بالگردبر آبی خاکی ارتش تروریستی آمریکا با شماره بدنه LHA-7 مورد هجمه پرتابه‌های تهاجمی قرار گرفت که پس از این موج مجبور به عقب نشینی تا اعماق اقیانوس هند شد. شمال و جنوب تل‌آویو، مراکز راهبردی در حیفا، شرکت‌ها و کارخانه‌های شیمیایی در بیروسب و محل تجمع نظامیان صهیونیست در پتختیکوا مورد اصابت دقیق موشک‌های بالستیک غیورمردان هوافضای سپاه قرار گرفتند. در بخش دیگر عملیات‌های تهاجمی، مرکز تولید مشترک پهپادهای رژیم صهیونیستی در امارات و تعدادی از هواگردهای مستقر در پایگاه الگسالم مورد اصابت دقیق پهپادی و موشکی قرار گرفتند. در مرحله دوم موج 98م پایگاه العدیری آمریکایی‌ها در کویت مورد هجوم حملات موشکی و پهپادی نیروی هوافضای سپاه قرار گرفت و در پی این اقدام محل نگهداری بالگردها و اسکان نیروهای متجاوز ارتش تروریستی آمریکا منهدم شدند. مراکز تجمع و کنترل فرماندهی پایگاه ویکتوریای آمریکا در بغداد با عملیات‌های موفق و قدرتمندانه مقاومت اسلامی عراق مورد هدف مؤثر قرار گرفتند. 5 محل اختفا و سازماندهی گروهک‌های تروریستی در مناطق شمال عراق نیز پس از شناسایی اطلاعاتی مورد حمله پهپادی مؤثر قرار گرفتند. دلاورمردان ارتش جمهوری اسلامی ایران در یک عملیات دقیق و برنامه ریزی شده با بهره‌گیری از پهپادهای انهدامی در ساعات گذشته پایگاه الخرج و کمپ العدیری تروریستای آمریکایی را زیر ضربات پهپادهای انهدامی آرش 2 قرار دادند. استقرار هواپیماهای آواکس E3 و پهپادهای MQ-9 حکم چشمان آمریکا در منطقه را داشته و با توجه به استقرار این نوع هواپیماها و هواپیماهای سوخرسان در پایگاه الخرج، این پایگاه نقش کلیدی در پشتیبانی عملیات‌های آمریکا را دارد. با توجه به استقرار واحدهای زمینی، نیروهای ویژه و واحد ویژه بالگردی نایت استالکرز، کمپ العدیری واقع در کویت نقش مهمی در عملیات شکست خورده دشمن در جنوب اصفهان را داشته که اکنون زیر ضرب حملات دقیق ارتش قرار گرفته است. مدافعان آسمان ایران در ارتش و سپاه تحت هدایت و کنترل شبکه یکپارچه پدافند هوایی کشور در ساعات گذشته موفق به سرنگونی یک فروند پهپاد اوربیتر در کرمانشاه، یک فروند پهپاد هرمس 900 در اندیمشک، 2 فروند پهپاد MQ-9 در اصفهان و قشم و یک فروند موشک کروز جاسپ توسط غیورمردان سپاه و 2 فروند موشک کروز تاماهاک و جاسپ در تهران و همدان توسط دلاورمردان ارتش شدند. لفاظی‌های بی‌ادبانه، گستاخانه و تهدیدهای بی اساس رئیس جمهور متوهم آمریکا
که ناشی از گرفتاری در بنبست و توجیه شکست‌های پی در پی ارتش آمریکاست، هیچ تأثیری در تداوم عملیات‌های تهاجمی و کوبنده رزمندگان اسلام علیه دشمنان آمریکایی و صهیونیستی ندارد و نخواهد توانست بی‌آبرویی و تحقیر آمریکا در منطقه غرب آسیا را جبران کند. به یاری خداوند متعال با هر اقدام شما شکست دیگری بر شکست‌های قبلی شما اضافه خواهد شد و من نصر الا من عند الله العزیز الحکیم.